این حلوا نه خشک میشه نه روغن میندازه. دقیقاً همون بافتی که برای یک حلوای مجلسی میخوایم. بافت این حلوا رو ببینید، نرم، لطیف و کاملا مجلسی. حالا اگه دوست داشتیم بریم با هم مرحله به مرحله‌ش رو درست کنیم. میدونستین حلوایی که به سقف دهن بچسبه، به دست بچسبه، هنوز به بافت ایدئال حلوا نرسیده؟ اونجور حلوا نیست، قیماقه. سلام، وقتتون بخیر، خیلی خوش اومدید. بریم با هم درست کنیم. 3 پیمانه شکر، 3 پیمانه آب رو روی حرارت قرار میدیم تا شکر کاملا حل بشه و مایع به جوش بیاد. تو این مرحله نیازی به هم زدن نیست. 1 قاشق مرباخوری زعفرون رو همراه با نصف قاشق مرباخوری شکر آسیاب میکنیم. این روش باعث میشه زعفرون رنگ و عطر فوق‌العاده‌ای آزاد کنه. بعد زعفرون آسیاب شده رو داخل پیاله یه مقدار آب گرمه میریزیم و حدود 10 دقیقه روی بخار کتری یا سماور قرار میدیم تا کاملا دم بکشه. وقتی که شربت به جوش اومد، شکر حل شد، 1 فنجون گلاب، 3 درب بطری عرق هل و زعفرون دم کرده رو اضافه میکنیم. یکم هم میزنیم، اجازه میدیم شربت ریز جوش بزنه. بعد حرارت رو خاموش میکنیم و میذاریم کنار. حالا ما 2.5 پیمونه آرد سفید گندم رو با حرارت بسیار ملایم تفت میدیم تا بوی خامیش گرفته بشه و به رنگ نخودی روشن برسه. این مرحله واسه من حدود 20 دقیقه زمان برد. لطفاً با حوصله انجام بدید، چون تفت دادن سریع با حرارت زیاد باعث میشه بوی خامی آرد تا حلواتون باقی بمونه. آردتون رو حتما الکش کنید تا هیچ گلوله‌ای نداشته باشه. دوباره روی حرارت قرار میدیم تا گرم کنیم آردمونو. 1 فنجون چای خوری روغن مایع، مقدار دقیقم زیرنویس میکنم، کپشنم میذارم. صد گرم کره گیاهی یا حیوانی هیچ فرقی نداره. من از کره گیاهی استفاده کردم و حدود 10 دقیقه تفت دادم تا آرد کاملا به روغن بیفته. شربت آماده رو آروم اضافه میکنیم و مدام هم میزنیم و در این حین هم زدن من بهش 1 لیوانم شیر اضافه میکنم و به هم زدن ادامه میدم تا حلوا خودشو جمع کنه که این مرحله برای من حدود 10 دقیقه زمان برد. و چرا من تو این حلوا از شیر استفاده کردم؟ چون بافت حلوا نرمتر و لطیفتر میشه، طعم حلوا ملایمتر و خوشمزه تر میشه، رنگ حلوا کمی روشنتر و مجلسی تر در میاد، ماندگاری نرمی حلوا بیشتر میشه و دیرتر خشک میشه. عطر زعفرون، هل، گلاب بهتر در بافت حلوا پخش میشه. در پایان حلوا رو 1 تا 2 دقیقه روی حرارت ملایم گهواره میکنیم تا بافتی لطیف و یک دست پیدا کنه. برای تزیین یا حالا حلوای شکلاتی مقداری از حلوا رو جدا کنید. در حالی که هنوز داغه 1 قاشق غذاخوری پودر کاکائو رو بهش اضافه کنید تا رنگ شکلاتی بگیره. این کار رو حتما زمانی انجام بدید که حلواتون داغه،
چون در صورت سرد شدن رنگش یک دست نمیشه. در نهایت به سلیقه خودتون تزیین کنید. التماس دعا. ممنونم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.